علی شرایط امکان نداشت فقیر بود خودش دو گوسفند گرفت آمد خانه حضرت علی سوال کرد از بیبی فاطمه که علی کجاست؟ گفت به یک حاجت از در بیرون شدگی حضرت دست آستینش بر زد شروع کرد به ذبح همو قشقرکو همو گوسفندایی که آورده بود و دخترش فاطمه را امر کرد یا فاطمه احلقی رأسه فاطمه گفت سری طفلک بتراش و توزنی وزنش بکش و تصدقی بوزنه من وریق و با وزن موی سرش نقره صدقه کن. همه وقت حضرت علی را در اومد سلام علیک اومد حضرت کمک کردن گرفت. پیامبر صلی الله علیه و سلم سوالش کرد که یا علی این طفلک مرا چینوم کردی پسرچه مرا چینوم کردی. حضرت علی پهلوان بود و جنگاور بود یه جنگاور در خوشم فقط جنگ میبینم. گفت یا رسول الله حرب جنگی ولی خودمون داریم که جنگی و جنگی خوجه و جنگی خون یک قشلاقی رزگیت نباشه. حضرت گفت نه بچه من حسن نام داره نامی بچه هم حسن هست. اگه فهمیده که گفت درباره امام حسن رفته است همون طفلک اینم امام حسن هست فرزند حضرت علی همین شخصیتی که الحمدلله از نسل حسن از نسل حسین سعید اشورای امروزه ما افتخار دارن و آبرو دارن و عزت دارن در بین جامعه. یک سال بعد باید طفلک تولد شد. فرزندای علی یگان تجدگانیک نیستن جدا جدا همش. حضرت با همون طبق عادتش بود در 7 روزگی 10 گوسفند گرفت آورد. اگه پیغمبر حق برای تمام مسلمان ها از پدر و مادرش بالاتر است و ایلا حقیقت در ذمه پدر است. یک کس شنیده میگه او بچه این کارا باید بابا میکرد است نه بابا نه پدر میکنه. اما اخی النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم محمد صلی الله علیه و سلم برای مسلمان ها را از جانهاش و عزیزتر است. چه جای پدر و مادر حق حضرت همه بالاتر بود. بعدا علی نداشت اخی همون شب و روزا میگه اومد حضرت علی شروع کرد سر این طفلک علی تراشیده است فاطمه نه و علی. بعدا سوالش کرد چینوم کردی بچه برا؟ گفت یا رسول الله حرب همون وقت شما من کرده من همی قصد کردم که اگر خداوند یا بچه که دیگه بتا انشالله ایش حرب نمیکنم من همی ارزوم همی بود که کی بچه دارشیدم نمشه حرب مونم. گفت نه این پسرچه من حسین نام داره حسینش اسمی تصغیر است همی خدمون جان میگیم آخرش دکو یا بعضی ها چه میگن نمیکی چه و فلان چه و بسمدون چه در زبان عربی به همین صیغه تصغیر استفادهش میکنن. حسین ای گفت نامی و گفت یا علی او به خاطر اون که بود نقشه نکشه که خداوند یا بچه که دیگه بتا اوش حرب نمیکنه. گفت اقبح الاسماء الی الله حرب و مره از همه بدترین قبیح ترین نام در پیش پروردگار نام یعنی جنگی و جنگی خون و جنگی خوجه های نامی تلخک و تلخ خدای تعالی دوست نمیداره این نامه بسیار نامی قبیح های برای مسلمان از بنده نیست و مسلمان برای جنگ های مسلمان برای صلح های برای آسایشتگی های رحمت پروردگار های نامش باید زیبا باشه شکل صورتش زیبا باشه سر لباسش زیبا باشه سعی کنه که زیبا زندگی کنه اخلاق و آداب زیبا داشته باشه. از همین خاطر میگن که حقیقت سنت فعلی پیامبر صلی الله علیه و سلم است. یعنی حضرت خودش همین کار را انجام داده دیگه. چرا قولی؟ زیرا که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فقط با کردن اکتفا نکرد. و شاید در جامعه شخصای یافت میشیدن که میگفتن خیلی ما پامون با پای پیغمبر درست کردن نتونیم. و حضرت دیگر بود بهانه نکنن برای امت ها هم همین محفل ترغیب تشویق کرد تا به حدی که حضرت تأکید کرده است میگه کل غلام رهینتون به عقیقتی هر طفلک گروگان عقیقه خود می باشد. گروگان هم میفهمی اخی ها زلاجنیک یعنی محفل عقیقه در تقدیر آینده طفل تأثیر خچه میگذاره یعنی که این کاری اندک نیست. بعدا حضرت همی عقیقه را شرح داد که عقیقه چی را میگن. گفت تذبح عنه یوم سابعه و یحلق رأسه و یسمى در 7 روزگی طفل به خاطر شکرگزاری نعمت الله مال ذبح کرده می شود
و موی سری همون کودک تراشیده می شود و برای فرزند یک نام خوب زیبایی که باعث افتخاری همون تفلک باشد گذاشته می شود. حقیقی نمیاد. ببینید در اینجا اذان دادن نمیدروید، در اینجا تحنیک نمیدروید. حد اقل عقیقه 7 روزگی است. پیش 7 روزگی عقیقه درست نیست. اما اذان اگر امکان و شرایط باشه همین به مجرد تولد شدن کودک بتیش. اگر نه مثلا در رودوم همون روزی که جوابش میتن ای رودوم همین نه ادخدی ادکسی در همون جا اول اذانش بته بعد موشین سورشی. تحنیک هم همون همین اگر به شرط امکان و شرایط باشه گولک اگر در پیشت باشه اول چیزی کودک استعمال میکنه باید در همون سنت پیامبر قطعی همون تحنیک باشه. یعنی که یک خرماک همه گیری حضرت همین خرما را دوست می‌داشت. همین دملو را دیده، دملو عبدالرؤوف ما را اومدم تنیگه کرد یا دسترخوان همه اینوش نعمت است و هم خرما را بیاری. خرما را بیاری. حضرت دوست می‌داشت خرما را. از همه خوبش خرما. شرایط داریم الحمدلله. تمام نمودی خرما هست. تو کارالفسکی و پارالفسکیش پرای. اگر میل داشته باشه حتی خرماهای مدینه منوره را اینجا دسترس کرده می‌شود که بهترین خرمای دنیا است. در محفلی رئیس میگه که آی همه خرمای خوب خرمای اسرائیل کارالفسکی است. گفتم تا قدرت حج نرفته به فکرام. حج زیارت هم یکون جو نرفته چی بالا. جایی که خرمای مدینه کارالفسکی تنو معقول کرده. لذت شیرینی او داره والله این کارالفسکی در حیاتش نداره. این همین خمیخ کلون است. همین چیزی کلونی 25 تومانی بگیم. ولی بعضی سیوا است همین کای خدیامو سیوا که مایده کی خرم مزه نداره. سیوا که کرم خورده خرم. هست امکانیت هست. یک خرماک همه گیری میخویی. اگر همی کره یک آدمی صاحب علم صاحب فضل کنه با بهتره. اگر هیچ ککی نباشه پدری فرزند بگی خرما را بخویی آبی دهنت شیرین میشود که هموکه قطعی کمتر اول دسته باشه توزه که در این زمانی کرونا ویروس و این زمانی فتنه ده همون اوقات شبگی در همون کمک همون کودکک بشک انا ایره تحنیک میگن ایره اگر علاج باشه همون روز یکم میکنی اگر نشید همین ای رودم که برو وردنش حتما باید بکنی یعنی اینو در عقیقه نمیدروین عقیقه عبارت از همین سه رکنه کشتن مول گرفتن موی سری فرزند و نامگذاری الحمدلله مولا زدی اوخی انشالله ما یقین دارم که بختیار جان ما بچه زیرک اوخی اگر به شرط بچه تویی قوری علی باشه قوری علی که الحمدلله در جمهوری و بیرون جمهوری شهرت داره و معروف است یقین است که این میدونم طریقه عقیقه را موی سری تفلک البته گرفته است گرفته یا نه ماشاءالله اینا دیدی و نهایت سوم رکنش گذاشتن نام هم پرسیدیم یک نام بسیار خوشرو نام زیبای زنانه گذاشته است یاسمن بسیار خرسند شده مخلوق هستن برای که این مردم همیشه سوریمه نشیدن چی درد دارن جاسمینه نام دختری مسلمانه جاسمینه اصلا همون جاسمینه که او جاسمینه میگن از همین یاسمن و یاسمین خود با گرفتگی هست یا که بعضیاش یاسمینه نام کودک چیه یاسمینه آخه در زبان فارسی جاسمینه و یاسمینه نیست در زبان فارسی یاسمنه در بعض لهجه های یاسمین میگن امیره اینا مثل در زبان فارسی دری یاسمین میگن در افغانستان ما خودمون یاسمن میگیم آخه نام خشروی یاسمن موندگی جاسمینه و یاسمینه کده میگردی نام پاسپورت انسان های نام همی باید طرزی باشه که نام شب بشنوان بفهمن که الحمدلله همی آدم مسلمان های الحمدلله اهل فضل های الحمدلله پدردار های همی پدردار های پدر داشته است که اینو مگذاشته استش خداوند برکت بده که الحمدلله همی نام یاسمن در جامعه کم شده است جاسمینه و یاسمینه زیاد شده است که یاسمن کم شده است نامای خوب نامای سنتی را باید زنده کنیم بچه ها در اویله هامون در خانواده هامون باید زنده کنیم حضرت صلی الله علیه و سلم تاکید میکند انکم ستدعون یوم القیامت باسمائکم و اسماء آبائکم شما را فردا روز قیامت با ناماتون و نامای پدراتون صدا میکنن فلانی فرزند فلانی همینجا شیشتگی بدیم بابای حاجی گفتن که خوری سنگلی خیش می گفت یا خیش نزدیک می گفت
من گفتم که دیگه هم سنگ پرت و دیگه سنگ بازی نکنید. قوری علی جون یک کسی نکردی نام داره یا نام همین در نامت یگان کمبودی و یگان نقصان باشد در همین دنیا اصلاحش که امکانیت داری شرایط داری فرد روز در صحرای محشر وقتی که نام میگیرن مردم میخندن دیگه در اونجا هیچ اصلاح کردن نمیشه.